تو این قسمت همیشه بیام پیش حسین بشینم. این دفعه شما اینجا این چه احساسی دارین؟ تنها اینجا نشستین؟ احساس تنهایی که نمی‌کنی؟ 100% تنها، چون کسی پیشم نیست. میدونم میخوای یه ترانه اجرا بکنی که خیلی منحصر به فرده. آره داشتم به همین فکر میکردم که آذین جان یا آهنگ غمگین اجرا کردن و منم متاسفانه دارم آهنگ غمگین اجرا میکنم و اینم شاید یکم خواهش میکنم. به افتخارشون لطفا. مرسی. ای مهربان، وقتی که خورشید به پیشواز شب می رود و کوچه از صدای پای آخرین آبر تهی می شود، با کوله باری از غم و درد می روم و تو را با تمام خاطرات دیرین در میان کوچه های ساکت شهر تنها می گذارم. گریه نکن ای وارث شکوفایی باران، من باید بروم تا با غم غریبی خیش غم غربت را از جداره های دل عاشقم بزدایم. اما بدان نبض خاطرم هر لحظه به یاد تو میزند. لباس تیره‌ای از سوی گنجه بده ای مهربون تا من بپوشم، تو مشکو پر بکن از آب چشمه که در راه سفر راحت بنوشم. همه با هم غریبم توی این شب، میرم تا با همه غربت بجوشم. خدایا با دلم غربت رفیقه، خدایا با دلم غربت رفیقه. غریبون با دل من غم گسارم، با درد غربت من سازگارم. در غربت برون بسته نمیشه، کسی از درد من خسته نمیشه. خدایا با دلم غربت رفیقه، خدایا با دلم غربت رفیقه. با اینکه عازم شهر غریبم، دلم راضی به این رفتن نمیشه. چمدونم از این زرد غریبی دیگه حاضر واسه بستن نمیشه. سخته بی بهونه گریه کردن، چه سخته روز آخر دل بریدن. برای مسافر روز رفتن، چه سخته توی غربت دل سپردن. خدایا با دلم غربت رفیقه، خدایا با دلم غربت رفیقه.